سلام سلام، احوال شما خوبین؟ چطورین؟ امروز با یه مبحث بسیار مهم، یعنی قوانین بازتاب نور، در خدمتتونیم که دیگه از این به بعد تمام مباحثی که روی آینه های تخت، آینه های کروی حرف میزنیم، صحبت میکنیم، همه برمیگرده به این قوانین بازتاب. اگه این دوتا قانون رو خوب یاد بگیریم، مطمئناً برای مباحث بعدی کارتون خیلی ساده تر میشه. پس به درس امروز خیلی توجه کنید. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایباتون منو تشویق میکنین که این مسیر رو ادامه بدم، خیلی ممنونم ازتون. پس مبحث امروز چی شد؟ قوانین بازتاب. اگر یادتون باشه ما تو ویدیوهای قبلی گفتیم نور وقتی به اجسام کدر برخورد میکنه ممکنه که یه مقداریش بازتاب کنه و یه مقداریش جذب بشه. اینکه چقدر بازتاب میشه و چقدر از نور جذب میشه بستگی به این مسئله داره که شماها در واقع چقدر اون جسمی که داره نور بهش میتابه چقدر سطحش صاف و صیقلی یا چقدر برعکس غیر صاف و غیر صیقلی، و دیگه اینکه چقدر اون سطح رنگ روشن‌تر یا رنگ تیره‌تر داره. هر چقدر سطحمون صافتر و هر چقدر رنگ روشن‌تری داشته باشه بازتاب نور بیشتره، و برعکسش هر چقدر سطحمون غیر صیقلی، ناصافتر و کدرتر و تیره‌تر باشه اون سطح بیشتر نور رو جذب میکنه. این که میگن مثلا در فصل تابستون بهتره که رنگ روشن لباس بپوشین و برعکس در تابستون رنگ‌های تیره، به خاطر اینه که نور رو جذب میکنه. رنگ تیره احساس گرمای بیشتری دارین، نور خورشید رو به خودتون در واقع دارین، انرژی نورانی خورشید رو جذب خودتون میکنین. برعکس در تابستون ما میخوایم این نور رو کمتر کنیم، جذب نور رو کم کنیم، پس رنگ روشن میپوشیم. حالا بچه‌ها در مورد آینه یه جسم کاملا کدره. بعضی وقت تستا و بعضی وقتا بچه‌ها به مشکل برمیخورن، فکر میکنن که آینه چون دارن تصویر خودشون رو درش میبینن آینه میشه یه جسم شفاف. نه، آینه یه جسم کاملا کدریه که یه در واقع یه شیشه بوده که شما اومدین یه سطحش رو صیقلی دادین و سطح دیگه‌ش رو اومدین نقره اندود یا جیوه اندود کردن. چرا جیوه؟ چرا نقره؟ به خاطر اینکه اینا رنگاشون کاملا روشنه و بازتاب نور ازشون خیلی زیاده. پس تمام نوری که به اینا برخورد میکنه چی میشه بچه‌ها؟ بازتاب میکنه. همینجا خوب اصلا راجع به بازتاب نورم تا به مبحث رسیدیم بگم. برگشت نور از سطح یه جسم و بچه ها میگیم بازتاب نور. داریم راجع به قوانین بازتاب حرف میزنیم، یعنی میخوایم بگیم وقتی نور به سطح یه جسم مثل آینه تابید یا هر جسم دیگه ای طبق چه قانونی برمیگرده. این قوانین بازتاب بچه ها فقط برای آینه نیست، از هر سطحی که نور برگشت پیدا کنه یا بازتاب پیدا کنه این قانون درش چیه؟ صادقه و صدق میکنه. پس آینه یه جسم کدره که همه نور رو برمیگردونه، چون تمام نور برگشت پیدا میکنه من میتونم تصویرم رو درش ببینم به طور واضح. الان من یه پرتو نور رو تابوندم به این آینه تخت، میخوام ببینم به چه شکلی این طبق چه قانونی برگشته. اولا پرتویی که بچه‌ها فلشش داره آینه رو نشون میده بهش میگیم پرتو تابش، یعنی فلش اون به سمت آینه است. نگاه کنید الان به این پرتو میگیم پرتو تابش، معمولا با حرف آی نمایشش میدن. پس این شد پرتو تابش. به این نقطه که محل برخورد پرتو تابش با سطح آینه است، اسمش رو میتونیم او بذاریم، میگیم نقطه تابش. پس محل برخورد پرتو تابش با سطح آینه نقطه تابشه. حالا نور میدونید از سطح آینه بر میگرده. میخوایم ببینیم این پرتو بازتاب که معمولا با حرف آر نمایشش میدن طبق چه قانونی همینجوری بازتاب نکرده، مطمئنا طبق یه قانونی این کار انجام میده. اون قانون میگه اگر شما در نقطه تابش، جایی که پرتو رسیده به آینه، بیاید یه خط عمود رسم کنید. خط عمود بچه‌ها بهتر حتما با گونیا دقیق، یعنی یک ضلع گونیا رو به شکل مماس بر سطح آینه قرار بدین، ضلع دیگه میشه خط عمودتون
که معمولا خط عمود رو با حرف N نشون میدن. یه خط فرضیه. شما اگه آزمایش قوانین باستا با انجام بدین هیچ وقت خط عمود نمیبینید. این یه خط فرضیه، به خاطر همینم خطچین میکشیمش، چون واقعیت نمیبینیمش. برای اینکه وقتی این خط عمود رو رسم کردیم حالا برامون مهمه که پرتو تابش ما با خط عمود چه زاویه‌ای ساخته. به اون زاویه میگیم زاویه تابش. با چه حرفی نمایش میدیم؟ حرف آی. پس زاویه بین پرتو تابش و خط عمود رو میگیم زاویه تابش. با آی نشون میدیم. هر اندازه که باشه به همون اندازه هم بچه‌ها پرتو بازتاب خواهیم داشت. یعنی اگه مثلا پرتو تابش شما 10 درجه است، بازتابشتون هم با همون زاویه برمیگرده. اگه 20 درجه است، بازتاب 20 درجه، 30 اونم 30. همینطوری همیشه زاویه تابش با زاویه بازتاب با هم برابره. این میشه یکی از قوانین بازتاب نور. قانون دوم چیه؟ قانون دوم میگه همواره پرتو تابش، پرتو بازتاب و خط عمود همه در یک صفحه هستن. یعنی اگر شما اینجا صفحه کاغذ یا تخته رو در نظر بگیرید، تمام این پرتوها، حالا نوری که با مثلا چراغ قوه میندازیم روی این صفحه میتابه و روی همین صفحه هم برمیگرده، وارد صفحه دیگه نمیشه. پس این شد قوانین بازتاب. حالا دیگه چی مهمه؟ بچه ها بدونید این زاویه رو همیشه با حرف آلفا نشون میدن و این زاویه رو با حرف بتا و این دوتا هم همیشه با هم برابره. حالا آلفا میشه زاویه بین پرتو تابش و سطح آینه. بتا میشه زاویه بین پرتو بازتاب و سطح آینه. این دوتا چون همیشه آی و آر با هم برابرن، پس حتما آلفا و بتا هم با هم برابرن. یه رابطه مهم دیگه هم اینجا داریم. اون چیه؟ میگه اگر آلفا رو با آی جمع کنیم، همیشه میشه چی بچه‌ها؟ 90 درجه. چون من خودم اومدم اینجا خط عمود رسم کردم، پس این زاویه میشه یک زاویه قائمه یا 90. اون سمت هم همینطوره. یعنی اگر شما بتا رو با زاویه بازتابش آر جمع کنین، حتما زاویه چند درجه داریم؟ 90 درجه داریم. به این شکل به طور کلی میگیم قوانین بازتاب. قوانین بازتاب هم رابطش مهمه و هم شکلش و هم تعریفش. ولی گاهی به این حالت میگن اینو تعریف کن با رسم شکل بگو. گاهی بچه‌ها بهتون پرتو میدن، میگن بازتابشش رو رسم کنین که شما طبق این قوانین پرتو رو چیکار میکنین؟ ادامه مسیرش رو میکشین. حالا ممکنه از یه آینه تخت باشه، مثلا فرض کنید که این پرتو الان عمود تابیده به آینه تخت شما، یعنی زاویه تابش شما، زاویه بین پرتو تابش و خط عمود در این حالت صفره. آی مساوی آر مساوی صفره و آلفا و بتای شما در این حالت با هم برابر مساوی با 90 درجه است. اگر پرتو به شکل عمود بتابه، این خیلی نکته مهمیه. یا مثلا من میام پرتو تابش رو با یه زاویه میتابونم، مثلا میگم اینجا رو فرض کن 10 یا بازتابشش رو رسم کن. اولین کاری که میکنید خط عمود رو میکشید، میگین آلفا که 10 باشه، پس آی میشه 90 منهای 10، چون جمعشون همیشه 90 بود. آی میشه 80، یعنی این زاویه رو پیدا کردم 80. قانون بازتاب میگه همیشه آی و آر با هم برابره، پس آر منم 80 و با همون زاویه 80 برمیگرده. آی آر برابر آلفا و بتا هم با هم برابر، اونا هر دو میشن 10، آی و آر هم هر دو میشه 80. تا اینجا فکر میکنم سخت نبود. حالا ممکنه بچه ها توی ادامه راه یکم کارو سخت‌تر بکنن. یعنی چطوری؟ یعنی بیان دو تا آینه تخت متقاطع رو کنار هم دیگه در حالت تقاطع قرار بدن، یه پرتو تابش رسم کنن، بگن شما پرتوهای بازتاب و ادامه مسیر بدید. خب اینم برای شماها کاری نداره. شماها که اینقدر با دقت فیزیک و گوش میدین، نگاه میکنین ویدیوها رو، برای شما کار آسون میشه. میگم پرتو تابش من الان اینجا تابیده، زاویه آلفا یعنی زاویه بین پرتو تابش و سطح آینه 30. همیشه قرار بود اولین کاری که میکنید خط عمود بکشید.
یعنی شما گونیا رو بذارید، یه ضلعش رو مماس کنید بر آینه، ضلع دیگهش میشه خط عمودتون. این خیلی دقت کشیدنش مهمه بچه‌ها. پس با یه گونیا خط عمود رو رسم میکنید و زاویه تابش رو بچه‌ها علامت میزنید. میگید زاویه تابش همیشه 90 منهای آلفاست، چون جمع این دوتا باید بشه 90. 90 رو از 30 کم میکنم، میفهمم که یا زاویه تابش من چند درجه است؟ 60 درجه. همیشه طبق قانون بازتاب آی و آر با هم برابرن، پس آر منم باید حتما چی باشه؟ 60 درجه باشه. حدودی که اینو علامت زدیم، پرتو بازتاب رو از آینه اول رسم میکنیم. یعنی این الان پرتو بازتاب از آینه 1، ولی پرتو تابش شده برای آینه 2. یعنی دوباره شما اینجا باید دوباره پرتو بازتاب رو چیکار کنید؟ رسم کنید. خب حالا اینجا یه نکته مهم ریاضی وجود داره. ببینید بچه‌ها، شما که مثلث اینجا دارید میبینید که در این مثلث این زاویه 30 درجه است. از کجا فهمیدم؟ چون آلفا با بتا همیشه چی بود؟ برابر. یه زاویه هم که زاویه محل تلاقی دوتا آینه 30 درجه است. از اونجایی که همیشه مجموع زوایای مثلث 180 درجه است، میایم این دوتا رو با هم جمع میکنیم، میگیم زاویه سوم و اینطوری پیدا میکنم که 180 رو از مجموع دوتا زاویه کم میکنم. این که 150 از 180 کم بشه میشه 30 درجه. یعنی دوباره آلفای من نسبت به آینه دوم بازم شده 30. پس دوباره خط عمود میکشم، زاویه آی من پیدا میشه 90 منهای 30 60. بازتابشم هم همیشه با تابش برابره و به این ترتیب پرتو بازتاب رو میکشیم. این آیه، این آره، آلفا و بتام که همیشه دوباره با هم برابرن. پس به این ترتیب من تونستم مسیر پرتو نور از دو آینه تخت متقاطع رو کامل کنم. همیشه از قوانین بازتاب استفاده میکنیم. اینجا یه شکل هندسی دارید، فقط حواستون باشه مجموع زوایای مثلث 180، دو تاشو که داریم، سومی رو به دست آوردیم. توی رسم خط عمودم حتما با گونیا حتما انجام بدین و زاویه ها رو دقیق رسم کنین و محاسبه کنین. این سوال جز سوالای مهمه، خیلی خیلی روش دقت کنین. شکل‌های مختلفی داره، میتونین حالا سرچ کنین، سوالای متفاوتی رو پیدا کنین و از این مبحث حل کنین. امیدوارم که خوب یاد گرفته باشین. اگر سوالی اشکالی بود با کامنتتون میتونین به من اینو برسونین که ما راجع به چی بهتره یا چه سوالی شما ایراد دارین راجع به اون بیشتر حرف بزنیم و با همدیگه این مبحث رو ادامه بدیم. امیدوارم که لذت برده باشین از این ویدیو، به دردتون خورده باشه و با لایک و کامنت و سابسکرایب منو حمایت کنین. خدا نگهدار.